ایام ملکتی چند از آیات قرآن مجید شد. حال از جناب محترم برادر عزیز کردن که سنن کوچک است ولی خیلی بزرگ است. از قاری صاحب مصطفی خواهش می‌کنم تشریف بیاره و محفل ما را با چند از آیات کلام الله مجید افتتاح می‌کنه. قاری صاحب مصطفی نگفتن امانه که قاری صاحب مصطفی را قبل ما معرفی کردیم. حال هم بعض برادرها که نوستن به خاطر گفتیم خیلی بزرگ است که 30 پاره قرآن عظیم شان تماما در قلبش است. جوانی 11 ساله و برش تکبیر بگوین که الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. خدایا همه اولادهای ما را مانند مصطفی حافظ قرآن بگردان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا